نسبتی وارو اگر به طرف است به خدا به شرف است به خدا به شرف است هر کس نسبتی وارو اگر به طرف است به خدا به شرف است به خدا به شرف است ما نباید که از این بر بخیل وقت باشیم پشتی دروازه سربسته تو خط باشیم وقتی آن است همه جامعه وحدت پوشیم دست بر دست گذاریم به قدرت باشیم باید از نو بشویم آرش و روستم امروز مایه فخری وطن مادر و ملت باشه ما همه واروخیه ما همه واروخیه واروخین پاره خاکی وطن است تو وطن است ما همه واروخیه ما همه واروخیه واروخین جان توی و جان من و جان تن است هر کس نسبتی وارو اگر به طرف است به خدا به شرف است به خدا به شرف است هر کس نسبتی وارو اگر به طرف است به خدا به شرف است به خدا به شرف است کس نسبتی وارو اگر به طرف است به خدا به شرف است به خدا به شرف است
هر کس نسبتی وارو اگر به طرف است به خدا بی شرف است، به خدا به شرف است. ما نباید که از این بعد بخیل بد باشیم، پشتی دروازه سربسته تار خط باشیم. وقتی آن است همه جامعه وحدت پوشیم، دست بر دست گذاریم به قدرت باشیم. باید از نو بشویم آرش و رستم امروز، مایه فخر وطن مادر و ملت باشه. ما همه واروخیه، ما همه واروخیه، واروخیم پاره خاکی وطن است تو وطن است. ما همه واروخیه، ما همه واروخیه، واروخیم جان توی و جان من و جان تن است. ما همه واروخیه، ما همه واروخیه، واروخیم پاره خاکی وطن است تو وطن است. ما همه واروخیه، ما همه واروخیه، واروخیم جان توی و جان من و جان تن است. هر کس نسبتی واروخ اگر به طرف است به خدا به شرف است، به خدا به شرف است. هر کسی نسبتی برو اگر به طرف است به خدا به شرف است، به خدا به شرف است. هر کس نسبتی وارو اگر به طرف است به خدا به شرف است، به خدا به شرف است. هر کس نسبتی وارو اگر به طرف است به خدا به شرف است،
به خدا به شرف است. ما نباید که از این بر بخیلوت باشه، پشتی دروازه سربسته تو خط باشه. وقتی آن است همه جامعه وحدت پوشیم، دست بر دست گذاریم به قدرت باشیم. باید از نو شویم آرش و رستم امروز، مایه فخری وطن مادر و ملت باشه. ما هم واروخیه، ما هم واروخیه، واروخین پاره خاکی وطن است و وطن است. ما هم واروخیه، ما هم واروخیه، واروخین جان توی و جان من و جان تن است. هر کسی نسبتی واروخ اگر به طرف است، به خدا به شرف است، به خدا به شرف است. هر کسی نسبتی واروخ اگر به طرف است، به خدا به شرف است، به خدا به شرف است. هر کسی نسبتی واروخ اگر به طرف است، به خدا به شرف است، به خدا به شرف است. هر کسی نسبتی واروخ اگر به طرف است، به خدا به شرف است، به خدا به شرف است.
باید که از این بر بخیلوت باشم، پشتی دروازه سربسته تو خط باشم. وقتی آن است همه جامعه وحدت پوشم، دست بر دست گذارم به قدرت باشم. باید از دست بشوه ما را شروستم امروز، مایه فخری وطن مادر و ملت باشه. محمد فاروقیه، محمد فاروقیه، فاروقین پاره خاکی وطن است و وطن است. محمد فاروقیه، محمد فاروقیه، فاروقین جان توی و جان من و جان تن است. محمد فاروقیه، محمد فاروقیه، فاروقین پاره خاکی وطن است و وطن است. محمد فاروقیه، محمد فاروقیه، فاروقین جان توی و جان من و جان تن است. هر کسی نسبتی فاروق اگر به طرف است، به خدا به شرف است، به خدا به شرف است. هر کسی نسبتی فاروق اگر به طرف است، به خدا به شرف است، به خدا